Even your wife Rosalind was encouraging you to take action. Was it hard to not take everyone's advice around you, even your wife's? Even your wife Rosalind was encouraging you to take action. حتی همسرت روزالین هم ازت میخواست که یه کاری بکنی. Even your wife همسر یا زن توی رابطه زناشویی همسر میگن wife was encouraging you. encourage یعنی motivate یعنی inspire motivate یعنی روحیه دادن، ولی اینجا به معنای ازت میخواست، یعنی ask you یعنی suggest you پیشنهاد میداد. encouraged you. Even your wife Rosalind was encouraging you to take action. take action یعنی چی؟ یعنی دست به عمل زدن. take action از act میاد action یعنی عمل کردن، یه کاری بکنی. Was it hard to not take everyone's advice around you, even your wife? اینکه درخواست دیگران، توصیه دیگران رو قبول نکنی برات سخت نبود؟ نپذیرفتن درخواست دیگران سخت نبود برات؟ Was it hard سخت بود یا hard سخت؟ not to accept یعنی چی؟ یعنی پذیرفتن. accept everyone's advice یعنی پیشنهاد یا توصیه همه دوروریات. everyone's advice فعل، advice اسمه. پیشنهاد دیگران رو نپذیرفتن برات سخت نبود؟ حتی پیشنهاد همسرت روزالین چی رو در مورد صحبت میکنه؟ اون موقعی که انقلاب 57 رخ داد و گروگانگیری شد، رئیس جمهور آمریکا جیمی کارتر، رئیس جمهور آمریکا، دوروریاش بهش میگفتن که یه کاری بکن، حمله نظامی بکن به ایران و گروگان هایی که توی سفارت آمریکا در ایران قرار گرفته بودند، یعنی کارمندان سفارت آمریکا که توی ایران بودن و دستگیر شده بودن رو اونا رو آزاد کن. یعنی همه بهشون گفتن حمله نظامی کن، ولی جیمی کارتر این کارو نکرده. حالا میگن این نپذیرفتن توصیه دیگران برات سخت نبود که این کارو نکردی؟ Well, I could have been reelected if I had taken military action against Iran, but it's shown that I was strong and resolute and manly and so forth. But I think if I could have wiped Iran off the map with the weapons that we had. Well, I could have been re-elected if I had taken military action against Iran. میگه اگر حمله نظامی میکردم به ایران میتونستم دوباره توی دوره بعدی انتخابات ریاست جمهوری آمریکا هم انتخاب بشم. re-elected elect یعنی انتخاب کردن، re-elected یعنی دوباره انتخاب شدن. اون پیشوند re یعنی یه کاری مجدد انجام بدیم. reappear re-elected. I could have been re-elected جمله مشهوره، یعنی میتونستم دوباره انتخاب بشم. کی من انتخاب میکرد؟ مردم آمریکا. I could have been re-elected if I had taken military action. military یعنی نظامی، ارتشی. military نظامی رو میگن military. خب military action یعنی اقدام نظامی. take military action یعنی اقدام نظامی انجام دادن. اگر اقدام نظامی انجام میدادم میتونستم دوباره توی انتخابات ریاست جمهوری انتخاب بشم. But I showed it strong, resolute, manly and so forth. ولی خویشتنداری کردم و قدرت نشان دادم و این چرندیاتی که داره میگه. I showed it strong یعنی قدرتمند، ولی اینطوری نشون دادم یعنی هیچ واکنشی نشون ندادم. showed it strong قدرتمندانه نشون دادم. manly یعنی مردانه، همون یعنی قدرتمندانه. manly یعنی همون strong. resolute یعنی چی؟ resolute یعنی admirably purposeful یا determined، یعنی که به طرز قابل احترامی مصمم، یعنی determined یا purposeful یعنی هدفمند. پس resolute یعنی determined یعنی مصمم و purposeful هدفمند. یعنی یه جوری نشون دادم که یعنی ما هدف داریم و مصمم نشون دادم، با عملی که انجام ندادم رو
هیچ کاری نکردم، حمله نظامی نکردم، اینجوری شدم. بعد میگه ولی but I could have wiped Iran off the map with the amount of weapons we had. ولی با اون مقدار سلاح و اسلحه و مهماتی که داشتیم میتونستیم ایران رو از نقشه دنیا حذف کنیم، از کره زمین محو کنیم. I could have wiped Iran off. Wipe off یعنی clean، یعنی حذف کردن. Wipe off. Wipe Iran off the map. از روی نقشه حذف کنیم. off میشه چی؟ نقش. چی؟ map میشه چی؟ نقشه. I could have I could have wiped Iran off the map with the amount of weapons we had. weapon یعنی چی؟ اسلحه. مهمات رو میگن weapon. با اون همه مهماتی که داشتیم. amount of weapon. with the amount of weapon یعنی با اون مقدار اسلحه‌ای که داشتیم. But in the process, a lot of innocent people would have been killed, and probably including hostages. And so I stood up against all that advice. But in the process, a lot of people would have been killed. A lot of innocent people would have been killed. Process یعنی پروسه. توی این پروسه اقدام نظامی اگه من این کار رو میکردم خیلی هزاران و یه عالم آدم بیگناه کشته میشدن. innocent یعنی چی؟ یعنی بیگناه، صفته. حالا بیگناهی میشه innocence. in the process یعنی توی این پروسه انجام این کار a lot of people یعنی خیلی آدم ها a lot of people would have been killed. چرا گفته would have؟ به خاطر اینکه اگه انجامش میداد انجامش نداده. حالا بی خیال گرامرش. would have been killed. probably چی؟ probably یعنی احتمالاً. probably including the hostages. hostage یعنی چی؟ یعنی گروگان. including یعنی در بر include فعل include یعنی در بر گرفتن. و همچنین احتمالش بود که توی این کشته شدن اون آمریکایی های گروگان گرفته شده توی سفارت آمریکا هم کشته بشن. به خاطر همین این کار نکردم. probably including گفتیم از include میاد، یعنی که اونها هم جزو کشته شدگان باشن. including the hostages جمع دیگه hostages گروگان ها. so I stood up against all that advice. stood up stood گذشته stand. stood up against یعنی در مقابل این خواسته ها وایسادم، این کار رو نکردم. so اینجا یعنی چی؟ یعنی therefore یعنی then، بنابراین چون این اتفاق می افتاد من تصمیم گرفتم به درخواست بقیه عمل نکنم، در مقابل این خواسته ها وایسادم. stood up گذشته stand up. stood up against the advice. And then eventually my prayers were answered and every hostage came home safe and free. And so I think I made the right decision in retrospect, but it was not easy at the time. And then eventually all my prayers were answered. و نهایتاً در نهایت میشه چی؟ eventually یعنی در نهایت. eventually all my prayers were answered. تمام دعاهای من برآورده شد، به دعاهام جواب داده شد. چه اتفاقی افتاد؟ گروگان ها سالم و آزاد سالم برگشتن. eventually all my prayers. prayer یعنی دعا. prayer. all my prayers تمام دعاهام جمع prayers were answered. پاسخ داده شد. جمله مجهوله. تمام دعاهام پاسخ داده شد. answer یعنی پاسخ دادن. were answered and every hostage و تک every یعنی تک یک دونه. every hostage گروگان تک گروگان ها چی شدن؟ سالم و آزاد برگشتن. came back. came گذشته کامه یعنی آمدن. came back یعنی برگشتن یعنی return. come back یعنی چی؟ یعنی return برگشتن چطوری؟ safe and free یعنی آزاد، safe هم یعنی سالم، ایمن معنی میده، ولی به معنای سالمه. safe
and free. سالم برگشتن. صحیح و سالم که ما میگیم اینا میگن safe and free. صحیح و سالم برگشتن. And so I think I made the right decision. I made the right decision in retrospect. But it was not easy at the moment. به همین دلیل یعنی بنابراین به همین دلیل به همین خاطر که گفتم یعنی آخرش برگشتن سالم برگشتن انتخاب درستی کردم کار درست رو انجام دادم ولی این تصمیم در اون لحظه تصمیم خیلی سختی بود. But I think یعنی فکر میکنم که I think I made گذاشتیم make a decision. decide یعنی تصمیم گرفتن. decision اسمه فعل نیست دیگه یعنی تصمیم. make a decision یعنی تصمیم گرفتن. made a decision تصمیم گرفتم. پس فکر میکنم که تصمیم درستی گرفتم. I made a right decision. تصمیم درست میشه چی؟ right decision. I made the right decision in retrospect. In retrospect یعنی چی؟ یعنی review of the past. یعنی اگه به گذشته نگاه کنیم review of the past. retrospect in retrospect میگن. دقت کنید حرف اضافه شو in retrospect. I think I made the right decision in retrospect. یعنی در اون گذشته اگه به گذشته نگاه کنیم یعنی looking back on the past in retrospect. But it was not easy at the moment. easy هم که آسون ولی اون موقع این تصمیم ساده نبود گرفتنش. at the moment یعنی از در اون لحظه. Do you feel the American people have accepted that now, that it was the right decision? I think increasingly they have, as more facts are known and as people look back on those times. Do you think people have accepted that was the right decision? فکر میکنید حالا مردم بعد از این همه مدت فکر میکنن اون حس میکنن که اون تصمیم درستی بوده که هیچ اقدامی نکردید؟ Do you think فکر میکنی حس میکنی که that people have accepted که مردم پذیرفتن که اون انتخاب صحیحی بود that was the right decision و میگه I think فکر میکنم که increasingly they have increase یعنی افزایش یافتن یعنی به شدت فکر میکنم که این اتفاق افتاده اونا پذیرفتن اینو as more facts are known به خاطر اینکه این as یعنی since یعنی اینکه چون because as more facts یعنی حقیقت واقعیت های چون الان که هستیم نسبت به 40 سال پیش چندین سال پیش حقایق بسیاری فاش شده و مردم میتونن به این حقایقی که گذشته نگاه بکنن و واقعیت رو دریابن. as more facts حقیقت میشه facts are known یعنی چی؟ یعنی دیگه به همه شناخته شده. more facts are known and people can look back on those times. look back یعنی برگردن نگاه کنن به گذشته میتونن به گذشته نگاه کنن و ببینن که تصمیم درستی رو گرفتم. But there's still a strong inclination in our country to take military action when I think it's not necessary. But there is still a strong inclination to take military action in our country when I think it's not necessary. ولی همچنان تمایل شدیدی به اقدامات نظامی توی کشور ما وجود داره در صورتی که من باهاش مخالفم. But there is still a strong یعنی قوی یعنی شدید a strong inclination inclination از incline میاد یعنی تمایل داشتن اسمش میشه inclination یعنی تمایل. A strong inclination to taking military action اقدامات نظامی انجام اقدامات نظامی when I think it's not necessary در صورتی که من فکر میکنم این کار ضروری نیست این کار اضطراری کار درستی نیست. You left office, sir, as you have said, involuntarily. If you had been re-elected, what would you have liked to have accomplished? You left your office, as you have said, involuntarily. Voluntarily یعنی مطابق میلت
یعنی داوطلبانه. voluntarily. حالا involuntarily متضادش، یعنی برخلاف تمایلت، برخلاف خواستت. involuntarily left گذاشتی leave، ترک کردی. office توی میگن که دفتر ریاست جمهوری رو میگن آفیس کلا دفتره. حالا دفتر رو میگه منظور اینه که مقام ریاست جمهوری تو ترک کردی خلاف خواستت. If you had been re-elected, what would you have liked to accomplish? اگر دوباره انتخاب میشدید به عنوان ریاست جمهوری، دوست داشتید به چه دستاوردی برسید؟ If you had been re-elected، جمله مجهوله. being re-elected هم گفتیم یعنی چی. What would you have liked؟ چه کاری دوست داشتی به دست accomplish یعنی چی؟ یعنی همون achieve، یعنی رسیدن، دستاورد کسب کردن، موفق به انجام شدن. I don't have any doubt that if I had had another term in office, I could have implemented very firmly the peace agreement that I negotiated with Israel and its neighbors. I don't have any doubt that if I had had another term in office, اگر بدون شکی ندارم. I don't have any doubt. یعنی شکی، doubt یعنی شک. هیچ شکی ندارم. I don't have any doubt if I had been re-elected, if I had another chance, another term in office. اگه یک ترم دیگه، یک پیریود، یه دوره دیگه رئیس جمهور می شدم. If I had another term. Another یعنی دیگه، term هم یعنی همون term دیگه، یعنی period یعنی دوره. had another term in office. دوباره یعنی یه بار دیگه رئیس جمهور می شدم. توی آفیس دوره، توی دفتر ریاست جمهوری یک دوره دیگه بودم. I could have very firmly implemented. یعنی firmly یعنی چی؟ مطمئنانه، یعنی با قدرتمندانه. Very firmly implemented. Implement یعنی اعمال کردن، اجرا کردن. Implemented the peace negotiation، the peace agreement. Peace agreement یعنی توافق صلح یا توافق صلح، یعنی اون توافق میگن agreement، peace هم یعنی صلح. The peace agreement that I negotiate یعنی مذاکره کردن with Israel and its neighbors. میگه اون توافق نامه صلحی که بین اسرائیل و همسایه‌هاش رو مذاکره کردم و به وجود آوردم، اونا رو اجرا می‌کردم اگه توی دوره دوم هم رئیس جمهور می‌بودم. I would have very firmly implemented the peace agreement that I negotiated with Israel and its neighbors. Neighbor یعنی همسایه. That was never fully implemented. So now, here 35 or 40 years later, we still have Israel not at peace with its neighbors. But my successors were not very interested in the Mideast peace process, not as deeply as I was. And that's one of the things that I could have done differently. That was never fully implemented. که هیچ موقع، هرگز never. Fully یعنی تماما اعمال نشد، اجرا نشد. چی اجرا نشد؟ توافق صلح بین اسرائیل و همسایگانش هیچ موقع کامل انجام نشد. So now 35 to 40 years later و حالا 35 تا 40 سال بعد از اون واقعه we still have Israel and its neighbors not at peace. همچنان اسرائیل و دوروریاش، همسایه‌های دورورش همچنان با هم در صلح نیستن. We still have Israel. We have این structure یعنی اینا رو داریم که هنوز با هم دیگه در صلح نیستن. We still have Israel and its neighbor هم همسایه. Not at peace. At peace. دقت کنید با at میاد. یعنی هنوز با هم در صلح نیستن. And my successors و بعد از من. Successor یعنی که کسی که بعد از یک نفر رئیس جمهور میشه، شاه میشه، به اون میگن successor. Successors و رئیس جمهورهای بعد از من and my successors were not very interested in یعنی چی؟ یعنی علاقمند نبودن. علاقمند بودن میگن
interest فعلا interest in، یعنی توی یه چیزی علاقه داشتن به چیزی، خیلی علاقه‌مند به این پروسه صلح نبودن. We're not very interested in the process. به این پروسه صلح علاقه‌مند نبودن. Not as much as I was. حداقل نه به اندازه‌ای که من علاقه‌مند بودم اون علاقه‌مند نبودن. Not as deeply as deeply یعنی عمیق میگن deep، نه به اون حدی که من بودم. Not as deeply as I was. خالی بند. Not as deeply as I was. نه حداقل به اون اندازه‌ای که من نبودم. پس so that's one of the things that I could have done differently. اون پس این یک کاری بود که من میتونستم متفاوت انجام بدم. Different یعنی متفاوت، differently یعنی به طور متفاوتی انجام بدم.